زیارت های زیاد در ولایات افغانستان به خصوص در کابل هست. یا چشمه خواجه صفا است. خب از اینجا یا اینجا چشمه است که آب خواجه صفا یکی از معروف ترین، با لذت ترین، با کیفیت ترین آب بوده در کابل. چند سال است؟ 11. 11 مکتب می؟ نه، چرا؟ صنف 6 هستم. مرا باز میبری اگر چیز بگویید او چیزا باز ما کت. نه ما بله میفهمم که شما هم ذوق دارین با این مسائل. دقیق. نه چرا زیارت خواجه صفا میگن؟ این زیارت خواجه صفا چقدر وقت میشه در این دل کوه شیر دروازه است؟ کدام اسناد موثق مستند معجب پیدا نشده که اینا در کدام تاریخ اینجا زندگی میکردن یا کی بودن. اینمی چلخانه حضرت خواجه صفا صاحب بوده. به کار و بارت اگر مشکلی فتاده بیا بخواه تو حاجت خود از خدای خواجه صفا. این تو مربوط اینمی زیارت خواجه صفا زیارت میشه. بله بله. و کسایی که اینجا به سیر و تفریح و به میله می اومدن اکثر فامیلا اینجا می بودن. اکثر فامیلا اینجا شب سپری میکردن. در امی اتاقکا. یعنی 1001 رقم گپ داره که چشمه داشت که شخصیت ها می اومد، حتی کسی که استقلال افغانستان هم گرفت. به نام خداوند یکتا و مهربان. وطندارای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من حفیظ امیری هستم و به جدیدترین گزارش ما خوش آمدین. قلباً سپاس میکنم از تمام شما که چه در آریانا نیوز، چه در آریانا و وطندارای ما که بیرون از افغانستان در کشورهای اروپایی زندگی میکنن، دورتر از او در آمریکا و کانادا زندگی میکنن، گزارش های ما را همیشه تعقیب میکنین. خداوند خیر نصیبتان بکنه. شاید به این فکر باشین که در این گزارش من کجا هستم و در این سر سنگ و این دلکو هرچند که هفته و از شمال نداره ولی در زمستان هم زندگی کردن اینجا مشکل است. بله، ما به کوه شیر دروازه هستم. کوه شیر دروازه را همه شما میشناسین، معلومات دارین در موردش. یکی از کوههای مشهور کابل یا وطن ما افغانستان بود. ما این منطقه به مربوط به ناحیه اول شهر کابل میشه یا شهر کهنه کابل. زیارت های زیاد در ولایات افغانستان به خصوص در کابل هست. مثلا مثل زیارت خواجه مسافر، مثل زیارت کارت سخی، مثل زیارت چهلتن در پغمان و زیارت های دیگه در کابل. اما ما برای اولین بار آمدیم تا از زیارت خواجه صفا که در دل کوه شیر دروازه موقعیت داره برای شما گزارش داشته باشم. ما زیاد گپ نمیزنم چون اینجا مفتو است و در پهلوش اینجا اینی سنگ را که شما میبینین در اینجا معلومات است که در رابطه با اینمی زیارت خواجه صفا است. اما چون خیلی کوشش کردیم که معلومات از این سنگ بگیریم، ما هم داشته باشم در اول گزارش بر شما، ولی متاسفانه که هیچ خوانده نمیشه همین نوشته که روی سنگ است، چون این رنگ کردن یک مشکلک داشت. به او دلیل پس چقدر خوب است که بعضی کسا را در اینجا پیدا بکنیم و از زیارت خواجه صفا خیلی گپ ها هست. روایت های زیاد در شهر کهنه کابل هست از هر منطقهش، از شخصیت هایی که در شهر کهنه زندگی میکنن، بخصوص امی دل کوه شیر دروازه هم که مربوط به می شهر کهنه کابل یا ناحیه اول میشه. ما این از اینی را تا میشم که اونو قسمت های کابل هم براتون نشان بدم، باز بعد از او بریم طرف زیارت.
آدم بسیار مانده میشه. ای که ما چقدر راه آمدیم در اینجا، ما اینجا دم ما گرفتیم، حالا برای شما نشان میتم چقدر تصویر خوب داریم. حمید جان خوب صحیح داریم تصویر. خب اونو موترهایی که عبور و مرور میکنه یا معلوم میشه اونجا سرک اینمی منطقه شوربازار و شهر کنه کابل و کوچه خرابات و کوچه آیینگری و کوچه تکه خانه امید چندوال در او قسمت، یعنی در کل همین منطقه های شهر کنه کابل از اینجا بسیار به خوبی معلوم میشه. در اونجا هم مسجد پل خشتی، مسجد جامع عبدالرحمن که در شهر است، در او قسمت سینمای پامیر، تپه نادرخان در او قسمت، چند منطقه دیگه، تپه وزیر محمد اکبر خان هم اونجا هم که میبینین در تصویر، یعنی به خوبی از این قسمت معلوم میشه. ای که ما چقدر راه آمدیم دیگه حالا باید فهمیده باشین که بالا شدن در این کوام یک کمک انرژی میخواه، کمک نه که زیادتر انرژی میخواه. بیایم بریم همراه یک نفر صحبت کردیم و باز اونا یک چند نفر دیگر هم هماهنگی کردن همراهشان قصه بکنیم. گپ‌های خیلی زیاد داره. زیارت خواجه صفا در امی قسمت است، اینمی راگکش است. السلام علیکم. چی حال دارین سیف؟ سرتان خوب است؟ بخیر هستین؟ جور هستین؟ سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ خیرت هستین ان شاء الله؟ خوب هستین؟ فامیلا دوستا همه خوب هستن؟ خودت خوب هستی؟ بخیر اومد ان شاء الله. بخیر باشین. جور هستی؟ خوب هستین؟ زنده باشین. بیشتر برای رفیقا و اندیوالا و بینندای ما نشان دادم، گفتم ما این از کجا بالا آمدیم. اول پیش از این که امی خود معرفی هم بکنین، زندگی در اینجا آسان است یا سخت؟ زندگی خوب آمده دیگه، همون سختی و آسانیش خودتان دیده. مشکلاتی مردم مولمون مشکلات هست، یک بوجیار دارن چقدر مشکل است. علوی میگم که مواد خوراکه مشکلات زیاد است. مگم با خوبه که راگک جور کرد. راگک داره، خب بازی مردم یک کمک عادت کرده، با کسی که نابلد به واقعا سخت. قربان بیا یک خود معرفی بکو برای بینندای ما. بنده آقا جان هستم از ولایت پنجشیر، باشنده خوش صفا نای اول. حدود 50-55 سال همیشه زندگی میکنم. فکر که من یکی از مستفیدهای همین قبیله. بیشک بخیر باشی. 50-55 سال است که دمی شهر گونه کابل زندگی این همیشه زندگی میکنم. اگر گذشته همین سایه را برات بگویم، در زمانی که ما آمدیم میشه یک سایه بسیار تفریحی خوبی بود. خوب تفریحی بود. همه چیز داشت، همه امکانات داشت. از رفاهی گرفته تا آسایشی همه چیز داشت. اما همی سایه ها را که حالا تو میبینی یا کلش همی صفحه ها کتار بستی بود. بسیار کتارهای خوب، بسیار درختهای خوب، بسیار همو جای نشستن خوب. درختهایی داشت که حدود فکر که 60 سال 70 سال عمرشون بود. هر درخت بود اگر 3 ماه 4 ماه از اون میوه میخورد، اینمی مخلوق خدا کم نمیشد. یک چشمه داشتیم بسیار حوض زیاد داشت، خوب حوض داشت، حوض داشت دیگه، درخت داشت، همه چیز داشت. من تا به مرور زمان این کال شما اینطوری که دیدش، این دیگه به مرور زمان هم تو تخریب شده به اینی منوال رسید. بسیار زیاد تشکر. میایین سر گپا. لالای ما همینجا از خانه اینام همینجا است. این خانه هم همینجا است. خوب هستی؟ بخیر سلامت. صحتت خوب است؟ خوب است. یا نه که جور است جان جور است بخیر. بیشتر برای ما او آورد، با سر او بعدن گپ خود زدیم. بسیار تشکر که او آوردی. بخیر سلامت. قربان. اینم تو کت ما باش دیگه. چکر خوش داری؟ اینم تو چکر میتیم تو را یا میای یگان چکر تر؟ گپ نیست گپ نیست در خدمت است. زیارت میان نمیان؟ میان. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. یعنی که تغییرات دایی پیش یا همین چهار طرف زیارت خواجه صفا زیاد آمده دیگه، تغییر کرده نسبت به سال. نسبت به سالهای سابق ما که بودیم تقریبا فکر که 30 سال به این طرف بسیار تغییرات آمده.
در 5 هفته طور یک میله میشد دیجا اینطور یک میله میشد که همین تمام شهر کابل فکر که دعوتش کرده دمیجه دینه میشه. یعنی مردم از تمام نقاط سای مختلف کابل می آمدن اینجا برای میله گل ارغمان بود. مثلا فکر کن کوچه خرابات، کوچه سنگ تراشی، کوچه این چنداول، اینا هر بدون کدام زیارت بدون زیارت تو یک میله خاص بود. در این میله گل قسمت ارغمان اینمی که تو میبینید همی سایه اینمیش یک گل ارغمان میله داشت بسیار پر جمعیت، بسیار پر صفا، بسیار همون تو برات بگویم که با شوق. اینجا دیگه من درختام بوده و درختای بسیار کلان درختها، بسیار کلان درختها. این در این سایه که میبینی اینجا یک درخت بود، این سایه خوب یک درخت کلان 2 تا 3 تا، اون دو سایه 3 تا درختای توت. حالا از اون درختها چیز نیست دیگه. از اون درختای چیز نمانده. یک درخت اینمی قدیمی مانده که یکی اونوز یکی این درخت توت است. این درخت توت بعد توت داشت، بعد توت و کبوت و بسیار خوب. حالی درخت خشک حال شده دیگه. درخت خوش شده. انا با چیز شامت اون تقریبا خوش شد دیگه. صحیح. بخیر باشی. بخیر خب باشی. بیایم که یک قسمت امرای خودت صحبت بکنیم. باز هفته از اگر دوستای دیگه بود امرای دوستای دیگه. ما در خدمت صحیح. هستیم عمرو. قربانت. بخیر باشی. از اینمی قسمت چی این از اینمی قسمت که اونجا اول خو همون اونمو تواریخ همیشه هست. من تا خوانده نشد. من خوانده بیشتر هم نشد. گفتم تواریخ همیشه هست. همی پادشاهای وقت از همون زمانش به ترتیب هر پادشاهی که آمد تا ظاهرشاه فکر کن. از ظاهرشاه به این طرف گپا گم شد تا ظاهرشاه هم همی پادشاهای پیش از او هم اینطور یک تفریحیش می آمدن. به زیارت. با زیارت هم می آمدن، به تفریح هم. این بسیار یک جای تفریح خوبی بود. حالا که تو رو خشک میبینی چطوری نبود، این مکمل درخت پر بود. یعنی تنها اینجا گپ زیارت خواجه صفا نیست. نه، اینجا نه، بسیار نه، گپای دیگه هم تنها بوده. زیارت میلگا نیست. بوده. میلگای مردم بود. یعنی تقریبا فکر که 90% تفریحی مردم کابل همیجا بود. این تو یک جای با صفا بود. صحیح. بخیر باشی. یعنی قسمت هم پیشتر میخواستی بگویی که کدام چیز بود، یک منار بود. اینی بالا که چیز بکنه، بالا یک مناره به نام کفترخانه یاد میشد. بازو را میگفتن دودکش همون قصر. همون زمانش میگفتن دودکش قصر. او ارتباط داشته به می یک آثار قدیم بوده که حالا چیزش نیست، منتها زیر زیزه در همون قسمت یک دانه بالا یک دودکش داشت. او را به نام کفترخانه میگفتن. بسیار یک مناره بلند بود. این تقریبا نمی برنامه‌های جنگ ما هم به مرور زمان او هم تخریب شد. او بسیار یک چیز نمای بسیار خوبه بود، مثل یک مناره یک مسجد واره، بسیار یک چیز زیبا بود. اما به ترتیب اون هم خراب شد. دیگه نه خاک دانیشه که میبینه دیگه شما در یعنی دیگه زیارت خواجه صفای رقم نبوده دیگه. بسیار مقبول، بسیار مقبول، بسیار زیبا. که اگر عکسایش پیدا کردم در این گزارش برای شما نشان بدم، عکسای سابقش که چگونه بود. اگر که شما اگر خاصی همی اصل معلومات از زیره بگیری، اطلاعات فرهنگ در پارک زرنگار اون مطلق همی گزارشی جرا دارن. صحیح. عکسایشه گرفتم. این صحبت میکنیم. اینی سنگار چطور اینجا کدام کار میشه، کدام بازسازی میشه؟ این سال یک شرکتی آمد از طرف اطلاعات فرهنگ، قرار شد که را بازسازی بکنن، یعنی مرمتکاری بکنن. باز یا خیر ببینن، خدا برکت بده، کلشان کارگرش و تامو پیمانکارش. باز می 5 صفحه از این که تخریب شده بود، من جمله و اتاقا بازوایی را همین سال ترتیب دادن، جور کردن. این سنگایی را هم که آوردن که شما میبینه، این سنگا فرش سنگ ازی بود. قرار بود بازم به می درخت کاشته شود، فرش سنگ شود، کتاره شود، دروازه های اتاقا گرفته شود. کل از یادمو آمارمو لیست کاریشون ثبت شدگی بود. منتها به بنات مشکلات اقتصادی بود یا کاری بود، این فعلا هم توقف داده شد، ماند. آمدن البته که 1 تا 15 روز پیش آمدن، با سرمی گپ زدیم، منتها دیگه رفتین دیگه پس آمدیم. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. خوش شدم از دیدنتان. بازم امری باشه، من در قربانتان. بخیر باشید. اگر نه باز ما میرم.
خوش باشه. فدای بسیار شما. تشکر. بخیر باشه. خانه آباد. بازم اگه امری داشته چاش بایزد بالا باشی. خدمت می باشم بایزد باشی. والا اینه وقت هیچ دارن کدام مشکل نیست وقت دارن نمی. والا قربان. بخیر باشه برید در السلام پناه علیکم. با من خدا. قربانت. چی کردی بیادر؟ این کته جک آوردیش؟ دیگه بیشک. یا چشمه خوج صفاست. خب از اینجا. یا و نمیجا چشمه است. تو باش که بازی چشمه رو بریم ببینیم. سبحان الله به هم نمیگم بگویی نه 3 دفعه بخوری هم ترس. سبحان الله و بحمدی. هم اشتباه نکرد. نه یک رقم اینم جای ما را اعلا کردم تو ترق راستی که یا همون خوج چشمه. صفاست دیگه. همون چشمه راستی هم که همون چشمه مزه میده. نه هر وقت میبری از اینجا چرا؟ این دو بشکت مار یک روز بعد دیگه منوکای دو بشکست دیگه بسر به خاطر میاو خوردن و بچهای است دیگه استفاده او نل است دیگه استفاده در خانه او نلام است بودی کسی به خوردن چای است بخیر باشی. بیا که برای می طرف اونوشم گلاسای چای هم معلوم میشه سم صحیح یک دیره است. دیگه بیشی اینجا مردم میشینه جای تفریح های مردم محل هستن خوب منتها می سایش باز آدم هم میگیره یک رقم کیف میکنه نه؟ همونطور است. چشمام هم میجا باشه دیگه. السلام علیکم. جور بخیر چی حال داری؟ کاکا جور هستی؟ چند جا؟ هستی بخیر. سلام خوب هستی؟ سلام شما خوب هستی؟ این یک میمان ویژام داریم اینجا؟ خوب هستی؟ خوب هستم شما خوب هستی؟ تشکر. نام خدا. نام چیست؟ ایمان؟ نام خدا. چند سال است؟ 11 مکتب می؟ نه چرا؟ صنف 6 هستم. ما یکم وقت مام دیگه باز ایران میمونیم که چی بگویم. ولی همیشه در گزارش‌های میگفتیم که چی میشه که این مکتب آواز شه. امی گردن پت ما را ببینین. امی خواهش ما را ببینین. از همه مردم خواستش امی است. در یک قسمت جایی که میرسیم باز دیگه ما هم ایران میمونیم که چی بگویم. خیره. بابت این سوال ما بسیار معذرت میخوایم. خواهش میکنم. خیر باشه. چطور که خودت آمدی امروز میمان و ویژه هستی در اینجا حتما خبر شدی دیگه از ما. خبر شدی؟ بس خواستی که بیایی؟ چطور گزارش‌های ما رو میبینی؟ داریانا میبینی؟ چطور بدلت است؟ صحیح گپ میزنم؟ بله. یا نمیزنم؟ نه صحیح گپ میزنم. کدام ذره غلطی طرف دارم نه؟ نه اگه دارم بگو. نه نداریم. بسیار تشکر. بیشی برای میمان یگان چیز بتین. خب ما من اینجا اجازه است که بشینیم دمی باین. اینجا بشینین مهربانی. چطور که شما اینجا ششتین اول خب باید ننگی جان رو براتون معرفی بکنم. در گزارش سنگکشان همچنان ننگی جان که ما همکاری کرد فکر میکنم که این رفیقا و دوستا و بزرگای اینجا هم ننگی جان خبر دادم تره. بله همونطور حفیظ جان سلام علیکم به شما با تلویزیون آریانا که تو اینجا زحمت فرمودین دیگه باز آمدیم به خاطر که امی آقای صاحب نور آقا را چی قمر آقا جان ای بیادر ما او را کل از یار امیجا آوردین که به خاطر امی خوج صفا برای شما معلومات بده. صحیح دیگه در منطقه ما هم که یک نفر بیا خب ما میگیم بیا این ما هستیم یک گلاسه خدا دادن. چای هم براتون اینجا مونده. دیدم اونجا گلاسه بود گفتم والا چای هم دخترک براتون آوردن. بسیار تشکر. قبل شدن. بسیار تشکر. خیر ببینین دوستا امرا یکی گپ بزنم و بازم تو قصه کده بریم طرف زیارت. امرای کاکایم صحبت کنم. از آجی صحبت کنیم. خب بیایم امرای صاحب یک معرفی شه. لطف میکنین. اسم ماجی نور آقاست. تخلص محفر است. از سال 1349 به این طرف باشنده همین محل و منطقه هستیم. همینجا زندگی میکنیم که به نام کوی خواجه صفا اصلا کوی شیر دروازه است. دیگه بازی زیارت باز خواجه صفا به نام خواجه صفا اینجا مشهور است. باشنده همین خواجه صفا هستیم. بسیار عالی. از صحبت هایتان معلوم میشه که مشخصا در یک حوزه
کار فعالیت دارین یا تحصیل کردین. عدس ما هم یک چیز است. خب کمی علاقه به شعر و ادبیات و گپا دارم. گاهی یگان شعر می نویسم. همین کسایی که نویسنده باشن، شاعر باشن، بسیار سنجیده حرف میزنن. شما لطف میکنین. بخیر باشین. بسیار تشکر، بخیر باشین. چقدر خوب است که اگر شما در مورد زیارت گپ‌های داشته باشین، معلومات باشه که ما تو قصه کرده بریم طرف زیارت. چطور ننگی جان؟ اما صحیح موافق هستی؟ موافق هستم. باز بریم دیگه گپ‌ها رو تو در مسیر داشته باشیم. خوب میشه؟ بفرمایید. ما در خدمت مهربانی. خیر ببینید. بیایم که ما شما بریم طرف زیارت. یک چشمه هم گفتنه است. ما فکر میکنم چشمه هم اینمی قسمت است. خواجه صفا همین چشمه است. قبلا در بالا موقعیت داشت. یک چکوری کندگی بودم تو به شکل طبیعیش. و اوجه ما 2 نفر که اینجا مسئولیت سقا و به اصطلاح داشت که او به خانه ها انتقال میدادن. کسی دیگه حق او بردن از اینجا نداشت، فقط مسئولیت اموها داشتن او انتقال میدادن به خانه مردم. باز پس اونا گفتن یک ذره سیهیش آب و هوا آلوده است و گپا 4 دیواری کردند و این تو یک چیزی جور کردن. این نل داره، باز یک کسی اینجا مسئول است. یادم بسته است. کرده ایره. بله. خب. باز از طرف دیگر یا که ذخیره میشه اینجا، باز او آدم میایه و بشکا اینجا مانده میشه و هر کس یک جدول اینجا جور شده از طریق مسجد و مستفیده و مردم محل. باز به اساس همون جدول آب توزیع میکنن به مردم. و اینجا یک میراب به اصطلاح داره. میراب. در نوشتارش میراب به اصطلاح دقیق است. آمیان میراب. به حساب گذشته اون میراب است، حال میراب است. دقیق مقصد ننگی جان، ما و خودت پیش شاعرها و نویسنده باید کم سنجیده گپ بزنیم. خب اینا درست فرمودن. من تا یک چیز خدمتتان عرض بکنم که آب خواجه صفا یکی از معروفترین، با لذتترین، با کیفیتترین آب بوده در کابل. حتی مردم در بشکه‌ها تا به حال می آیند و می آمدن اینجا تبرک از آب می بردن. والی هم می برن. تا به این اندازه که از زیر زیارت انتقال می یافته و می آمده و این لابراتوار هم شد چندین بار. یکی از آبای بسیار صحی، با لذت، با کیفیت کابل هست یا آب خواجه صفا. و ما عاشق همین چشمه هستیم که همینجا موندیم. بیشک. دقیق. اگر نه بیشتر ما گفتم والا زندگی کردن در اینجا بسیار سخت است. گمش که آدم چی کنه؟ بره در آواری زندگی کنه. مگر باز گپ های می باشه که انسان وادار می سازه که باشه در منطقه. همونطور است؟ بله همونطور است. یک چیز را می خوایم عرض بکنم. قبلا صاحب این چشمه آب بسیار فراوان داشته صاحب، به اندازه که شرشره های آب از اینجا پایین می پرید و این انتقال میکرد صاحب به قول خوجه روشنایی که یک زیارت دیگه در پایین است تا به سر کاریز آشخان عارفان صاحب. و اونجا سقه و خانه ها بود، اونجا مردم خودم میششن، یک کاریز بود و اینجا آبشارهای بسیار زیبا بود دیگه. اینجا یک جای حوضی جور شده بود که کودک‌ها اینجا بازی میکردن دیگه. آب بسیار زیاد بوده در اینجا. زمان باز تغییر زمان باز نظر به مسائل خشکسالی و گپا کم شده رفت که تا حال کار ما به جیره بسته را کشیده. دو بشکه برای ما کلی عظیمی بود که ایرا داخلش میره. چیز خب خیر باشه. بیاییم که خیلی بریم بالا. اما پیشتر که ما بگویم یک گاو گرفتیم، گفته یگان تا امو رفیق ما در گیلاس آورد. خوب یک کیف کردیم از امی آوش. واقعا آوش مزه‌دار. بله صاحب. قبلا صاحب چشمه اینجا موقعیت داشت. اصل چشمه فقط در اینمی موقعیت بود. اینجا را گاهی بسیار دور یک صوف است. باز می رفتن رو پاککاری میکردن، باز جریان آب خوبتر میشد، پاکتر میشد. هر سال مردم خود محل مردم منطقه باز اینجا او ذخیره میشد. باز همراه همین گیلن ما میگفتیم سابقا گیلن اینجا یک دمگاه یا دمجا بود، سقوا بود. باز از اینجا در همون مشکا او پر میکردند و به مردم انتقال میدادند به خانه ها. ماوا رو باز پولی که لازم بود میدادند. اینجا یک حوض آب بازی بود و از اینجا باز پهلوی از اینجا موقعیت اینجا یک جوی از اینجا روان بود که اینجا شرشره آب بود. باز از اینجا
بسیار یک او زیاد میرفت تا به پایین مثل شرشره. عجب وقت بوده، چقدر صمیمیت بسیار بوده، طبیعی ها؟ بود، بسیار چقدر طبیعی. مردم یگان تا میگه بیالایش بوده. بسیار بسیار زیاد. اما تو بسیار. صاف و ساده، ولی اترم نه که مثلا حال ما مثلا گذشته را نقد بکنیم یا انتقاد بکنیم که مثلا زندگیشان چیزی نبوده. نه، امو وقت و زمان ایجاب میکرده که اونموت یک سهولتایی باشه، اونموت یک رواج باشه یا یک جای چشمه می بود. مردم بسیار با محبت، صداقت، پالو در پالو می آمدن. چیزایی است که ما مطالعه کردیم در مورد شهر کهنه کابل که مثلا صمیمیت و محبتی که در شهر کهنه کابل است، ما فکر نکنیم در هیچ گوشه کابل بوده باشه. بله یقینا دقیق است. همونطور و است. دیگه اینمی شهر کابل از امی شهر کهنه دیگه وسط پیدا کرد. همونطور شما سب تاریخ کابل که بخوانین اصلا امی شهر کابل امیجه بوده. امی بالای سار پایتخت بوده، یک زمان ارگ بوده. دقیق. ارگ بوده، پایتخت نبوده، ببخشید که ارگ بوده. و پشتی از امی کاسبرج میگن این باغ لطیف بوده سه. بوجم باغا بوده. امی بیبی راگوجان یک خواندن استاد ناشناس خوانده. کی بیبی راگوجان اصلا یک دختر معروفی بوده که در باغ لطیف اوجه میرفته و دخترها را در اطراف خود جمع میکرده و دختر بسیار بیبی راگوجان هم جای سر چشمان. نمو بیبی راگوجان. خب منظور من سر باغ لطیف بود و اوجه باغ قاضی و اینجا هم به نام میلجا یا میلگای خواجه صفا که یکی از معروفترین میلجا یا میلگای شهر کابل، مردم کابل بوده در اینجا. استاد زلان هم یک جای میگه باغ لطیف است. بله چه خوب دلپذیر هم تو بله، یک چیزه. بله هم یک چیز دارن. ما در امو حوزه کاری شما گفتم ما باز میبری اگر چیز بگویید او چیزا باز ما کت. نه ما بله میفهمم که شما هم ذوق دارین با این مسائل. دقیق. نه بسیار تشکر قربانتان. باشید. خب اصل جای چشمه را دیدیم. این چشمه هم دیگه به نام چشمه خواجه صفا. چشمه خواجه صفا امیجه بود. باز به خاطر که آب سیهی شوه یکی کم شد دیگه یک ذره آلودگی فضا و باز این یک چیز جور کردن آب انتقال دادن اینجاست. بریم بالا بریم. تو بیایی یک باش که نفر چی میگه بیا تیجا پیش جور هستی؟ خوب است. خوب است. بخیر است. بخیر. چی میگو بدر من میال ترسیدم کجا میبری؟ نه ترس چرا میترسی؟ خب بیا میبرم داخل. خب راه داره؟ راه داره. تو اینجا باشی سراخ خب ببینیم خیر است اگر رفتن علی باز کجا رفته ای؟ خداوگار نکنی؟ اینجا جایی است که میریم به طرف هاو داخل هاو جایی که هاو ذخیره میشه از اینجا میاییم زیاد از 50 متر پیش است. ما بیازو چندان چیز در کمر من نیست ما اینجا کب برم. نه بالا بازی چیز بلند است فقط همین قسمتش که داخل میشه این چیز حالا اینجا کسی رفت آمد نمیکنه خب پایپ است دیگه. پایپ است. بسیار تشکر. خواهش می‌کنم. کدام چیزی هست اگر بسیار مهم است که بریم کل ما. مهم است داخل بسیار چیزای مهم است که ببینی. پیشش. حالا باز دیگه کدام راه نداره. بالا راه داره بسته است بالا. خب فقط همین قسمتی که میری خم میری با بالا دیگه آزاد میشه استاد میشه. جز او دیگه اوجه چیز نیست دیگه. نه او که از چی میانه است. خب کوشش میکنیم که اگر تانستیم دمی قسمت باز میره. راه کم پر خم و پیچ است نه؟ پس میمانی یک ذره بیا کم تست بیا. خب به هر صورت آمدیم سر اصل گپ که زیارت خواجه صفا. چرا زیارت خواجه صفا میگن؟ این زیارت خواجه صفا چقدر وقت میشه در این دل کوه شیر دروازه است؟ این خواجه صفا کی بوده؟ سوالایی که هست دیگه. خدمت شما عرض بکنم که تا جایی که من
کتاب‌های در مورد زیارات کابل یا مزارات کابل مطالعه کردیم، کدام اسناد موثق مستند معجب پیدا نشده که اینا در کدام تاریخ اینجا زندگی میکردن یا کی بودن. این یک تاریخچه دقیق ندارن، ولی افسانه ها و قصه ها و سینه به سینه حکایت هایی که وجود داره ای است که بعضی ها میگن که ای از جمع تابعین بوده یا اصحاب بوده، آمدن با لشکر اسلام و هر جایی که لشکر توقف میکرده بازی صفایی میکرده و پاکاری میکرده. وقتی که با حرکت میکردن لشکر از یک موقعیت به موقعیت دیگر. و خوجه روشنایی چراغداره که این پایین موقعیت داره، چراغدار لشکر بودن. خب این در حد یک حکایت است، اسناد موثق وجود نداره در این مورد. و بعضی قولات طوری است که حضرت خواجه صفا اصلا زیارتش در دوآب است، در دوآب یک موقعیت است در پنجشیر. یعنی اصل زیارت خواجه صفا در پنجشیر است؟ پنجشیر در دوآب است، در دوآب پنجشیر. و اینجا همین چلخانهش یا جایش بوده که اینجا عبادت میکردن، می آمدن. بله حسین مهربانی. تصویر داریم؟ خب اینجا خب میاییم سر از که اینمی چلخانه حضرت خواجه صفا صاحب بوده و اونا می آمدن 40 روز، 1 ماه، 2 ماه، 1 سال، 6 ماه، هرچی که بوده اینمی چله می نشستند، عبادت می کردن، ریاضت می کشیدن، بعد می رفتن. دی معروف شد به زیارت حضرت خواجه صفا علیه الرحمه. و جسدشون در اینجا وجود نداره اصلا. قرار امو اسنادی که ارائه میکنن بعضیا در دوآب پنجشیر یک زیارت به نام زیارت حضرت خواجه صفا در اوج است و اینجا فقط به خاطر کشیدن ریاضت یا چله نشینی می آمدن که معروف شده به نام زیارت خواجه صفا علیه الرحمه. صحیح. ریاضت و چله نشینی گفتی، هدف داره نفهمیدم. خب در عرفان اسلامی ما شما میفهمیم که هر کس که رو به عرفان میاره یا به تصوف یا به طریقت میاره، همین اهل طریقت یا اهل عرفان، این مردم ها میرن یک زمان ریاضت میکشن یا به ارشاد امو پیرشان یا خودشان، طوری که در متون اسلامی ما شما آمده، اونا میرن باز برای 40 روز چله میشینن، زحمت میکشن. در مسجد بعضی از مؤمنین مسلمان ها اعتکاف میشینند، اینا چله میششتن. همین یک چله خانه ها حتی همین فعلا هم در زیارت حضرت شیخ سعدالدین انصاری رحمت الله علیه در دیهیا همین لحظه وجود داره. چله خانه های حضرت مولانا حتی در بلخ، در قنیه همین لحظه فعال هستند، چله خانه ها داشتن. و همه عرفا مریدای خود توصیه میکردن، نصیحت میکردن یا وظیفه میدادن که برن یک مدت چله بنشینن، در خلوت بنشینن، ریاضت بکشن، عبادت کنن تا تصفیه و تزکیه شو باطنشان. منظورم این بوده. دقیق بخیر باشین. این چی هست اینجا؟ این فکر کنم یک سنگ است به شکل مرقد گذاشته شده، چیز دیگه اینجا نیست. صحیح. اونجا چی نوشته است؟ ایره کی نوشته کرده؟ امیره ما یک وکیل داشتیم به نام وکیل صاحب شیرین دیگه، خداوند غریق رحمتش کنه. انسان بسیار خدمتگار بود، بسیار مؤدب آدم بود، بسیار آدم صالح بود دیگه. تقریبا در سال 1377 هجری شمسی نظر به تقاضای از او یک چیزی ما در حد ابتدایی وقت جوان بودیم و مشق و تمرین شعر نکرده بودیم، یک چیزی نوشته شده در وصف حضرت خواجه صفا که گذشت عمر عزیزم به پای خواجه صفا، ز شور و شرب شدم در پناه خواجه صفا، یا هزار جان گرامی در متن اصلی شد. درست یک چیزی در اون سینه من هست، مهر او جاری از آن زمان که شدم آشنای خواجه صفا. دماغ جان مرا زنده می کند بوی زرغوان، گل جان فضای خواجه صفا. به کوی خواجه صفا گر گذر کنی گوی، ز جنت آمده آب و هوای خواجه صفا. به کار و بارت اگر مشکلی فتاده، بیا بخواه تو حاجت خود از خدای خواجه صفا.
مزار او به دعا همچون مهر جلوه کند. من پیشتر اشاره داشتم به اون مسئله. به کابل است همین نقش پای خواجه صفا. 1377 از شمسی سرودم غزلی از برای خواجه صفا. برو تو مهر فرر لطف حق طلب داری به سوی تربت پاک و صفای خواجه صفا. با کوی خواجه صفا گرگذر کنی گویی ز جنت آمده و هوای خواجه صفا. همونطور بود صاحب. زمانی که ما دست نای 7 ساله بودیم احساس میکردیم که همین بهشت ما بلا تشبیه همینجا است. درخت های عکاسی بود، درخت های شاتوت بود، کفترهای بسیار فراوان بود، مردم بسیار با اخلاق بود دیگه. کابلی های اصیل واقعی در اینجا زندگی میکردن، مردم بسیار پاک دل پاک نفس با دین و دیانت و مردم خودی محل که هر کدام یا 60-70 سال در اینجا زندگی کردن، مردم بسیار خوبی هستند و بودند. حال اولادایشون مانده، اکثر موسفیدا و مردم این منطقه وفات کردن، حال زنده نیستند. اینجا یک 5 پنجم است. نمیفهم میره کدام کسی آورد اینجا مانده از کدام توق است. دمی ده عاشورا سابق یک رسم بود که می آوردن باز توقا را می بردن حضرت تمیم صاحب انصار باز به هر زیارت می آوردن که حالا دی سالای گپا یعنی بگونه یک رسم دیگه. بگونه یک رسم ما کدام بود شرعی نداشته. و خیر باشی. بسیار زیاد تشکر. خواهش می‌کنم. دروازه این بسیار بر من جالب است. اونجا بعض میخا هم کوبیده شده. یعنی کسی در اینجا میایه با کدام مراد مقصد هدف؟ ما دمی چند سال اخیر تقریبا از 10 سال شاید بیشتر و کمتر آمدن مردم و قدر در اینجا نمیبینم، نمیان و قدر. ولی در قدیما بله مردم بسیار زیاد می آمدن، یک باوری داشتن، تکار بسته میکردن در این توقا به امید همون مرادی که داشتن خدا برشان و مرادشان رو تا اونو میخوارم میزدن در اینجا و اینجا بعضی مجاور هم کدام تای داشتن و این دروازه قدیمی خود همی زیارت است دیگه نو نشده، صرف شکسته یکان گوشایش. اینجا چیز نمانده دیگه. اینجا چیزی میتونیم بگیم که چله خانه بود. اینجا چله خانه حضرت خواجه صفا صاحب بوده. این تو کدام اسناد موثق ما نتونستیم پیدا کرده، یعنی کسی ارائه کرده نتونسته که کدام اسنادی بوده باشه که اینجا جسد مبارکشان دفن. بسیار تشکر. خواهش میکنم. لطف کردین. مهرفر صاحب بسیار زیاد تشکر. خدا کنه تخلصتان درست گفته باشم. لطف کردین دوست. بسیار تشکر. یک چیز دیگه که باور بکنین همین فضای شاعرای ما، کسایی که نویسنده هستن، یک فضای بسیار دوست داشتنی است. ما هم امو صحبت کردن خود یاد میگیریم، باور که زبان خود کنترل میکنیم. ما شاید در این گزارش قسم دیگه صحبت کرده باشم، اگر نه ما در گزارش‌های قبلی یا گزارش‌هایی که شما دیدین بسیار وطنی گپ میزنم، اما با مهرفر صاحب امروز دیگه قسم صحبت کردیم که خدا کنه باز من انتقاد نکنین، خدا کنه صحیح گپ زده باشه. بسیار تشکر، افتخار ما هستین. بیایم قلم به دستای خود احترام بکنیم، کسایی که با دانش هستن. در کل خدا کنه گپ گرفته باشه. این تو مربوط اینمی زیارت خواجه صفا زیارت میشه. بله بله معمول از در تمام زیارت‌ها توق می باشه. یک توق می باشه. بله. اگر روی باورمندی صحبت بکنیم شاید تکراری هم باشه، برمیگرده به نیت و خلوص و اخلاص و باورمندی و اعتقاد هر شخص. بله یقینا. این موضوع هم یک طرف باشه. بله. خب یک چیز دیگه که ما در امو سنگ که در اول گزارش در او قسمت ما بر شما گفتم که نتونستیم بخوانیم، نامای بعضی از پادشاه‌ها را مثلا مثل امان الله خان در او نوشته بود. من نفهمیدم که کدام ربطی داره در اینجا. کسی که آزادی افغانستان گرفت که ما در روز استقلال گزارش داشتم، فعلا نامش گرفتم که باز مرا نگویه کسی که نامش بسیار کم گرفتی. غازی شاه امان الله خان، شاه امان الله خان غازی، کسی که در 1919 استقلال ما را گرفت. نامش در سنگ بود. من نفهمیدم که چه ربطی داره با زیارت و یا با میلگایی که چه بوده.
ما نخست از همه میخوایم خدمت شما عرض بکنم که امی خود موقعیت خواجه صفا یا زیارت خواجه صفا از بود عرفانیش کرده، اسلامیش کرده، بود تاریخی و فرهنگی قوی داره. این ریشه در فرهنگ و در تاریخ کابل و کابلیان و افغانستان داره. اضافتر مردم از این زاویه توجه میکنن بر اینجا. یکی و دومی که شاهان بسیار زیادی اینجا می آمده. اینجا میله‌جا یا میله‌گاه بوده. از ابتدای ماه اوت آغاز می شده میله در اینجا، میله مردم کابل، چون اینجا تفریحگاه بسیار نامدار و مطرح کابل بوده. از این موقعیت بالا تا به خواجه روشنایی در اینجا مردم جا به جا می شده، چایخانه ها بوده، شور نخود فروشی ها بوده، چراغان می شده همه جا دیگه. و این کو مکمل همین موقعیت سب درختای ارغوان بسیار زیبا، آبشارهای بسیار زیبا در این موقعیت بوده. پادشاه ها می آمدن و آخرین شاهی که در اینجا آمده قراره که معلومات داریم شاه امان الله خان غازی به فرموده شما بوده و دوباره که این مرمت کاری شده، یک بار تخریب شده در زمان اعلیحضرت محمد ظاهر شاه بوده که یک مرمت کاری شده. باز در این سالهای قدیم یک کمی کار صورت گرفته. اینجا شما میبینید اینجا خشت است و گچ است و یک اندازه کار شد، ولی باقی مونده دیگه کارهای ازی. ما اینجا این اتاقکاست، من نمیفهمی اتاقکا به خاطر چی از اینجا. بر من بسیار جالب است همین خود همین ساختمان یا شکل اینجا را که حالا این میجه دیگه کلش محوطه زیارت میشه. من خدمتتون پیشتر عرض کردم که این صفحه ها بسیار پاک ستره بود. این همه دیوار بود و اینجا حتی برنده بوده چوبی. در این صفحه ها تمام درختای عکاسی و اینمی اتاقان دروازه داشتن همگی. اینمی اتاقا. بله آسان. این اتاقا همه دروازه داشتن، بسیار پاک ستره بودن و کسایی که اینجا به سیر و تفریح و به میله می آمدن اکثر فامیلا اینجا می بودن. اکثر فامیلا در اینجا شب سپری میکردن. در اینمی اتاقکا تا به آخر یعنی اینجا باز دروازه را بسته میکردن، اکثر شب هم اینجا میگذشتوندن. زیرا این کوه، زیر این سنگا، دین کولا، دین اینجا مردم تا 2 ماه 3 ماه 1 ماه اینجا برای 2 روز 4 روز 5 روز فامیلا بسته هم اینجا خو می بودن و چراغان می بود و چایخانه و چایداری و چای چندین سال پیش است. ولی این از حال نیست دیگه. ما قصه پیش از جنگای کابل به شما میخوایم بکنم. این پیش از او به یادی ما هست که مردم می آمدن و اینجا بسیار یک فضای خوب به خود می گرفت. نشدین پشتم والله چطوری شما باور کنین. حال ما با شما میخوایم یک موضوع را بگوییم که ما گرچه در اینجا طفل کلان شدیم ولی حال سال 1 بار هم از خانه ما تا می چشمه نمیاییم. همون میرنجه دلم، نه همون مردمش، نه همون فضایش، نه همون هوایش، نه همون هیچ چیزش دیگه برای ما با ما گپ نمیزنه. خلاص نه خیلی باشم. شاید یک وقت بیای که پس همونجا مجوش یا نخواد به نظر. خدا مهربان است. ما و شما امیدوار هستیم که انشالله دوباره توجه صورت بگیره در اینجا، دوباره مرمت شوه اینجا، کاری صورت بگیره اینجا، دوباره درختای اینجا غرس شود، دوباره این چشمش خدا خیر و برکت بده، یک لطف بکنه ختم خیراتی شوه او زیاد شوه که اینجا باز درختای اینجا زیاد شوه و مردم علاقمند شوند بیاند. یک توجه صورت از طرف دولت هم صورت بگیره و مردم هم. بسیار تشکر. اینی گنبد هم بسیار آشنا است نه از پایین و از منطقه شور بازار، از شارکونه، از همین منطقه پایین تر دیگه. حالا خب در دل کوی شیر دروازه هستیم. این را زیادتر دیدن اینمی گنبد در اینجا آشناست. از سنگ و از گچ ساخته شده همراه با اینمی اتاقای دیگه، ولی کدام موضوع خاص و مخصوصی نداشته. صرف این اتاق کلان است نسبت به اتاقای دیگه. این که کدام تاریخچی داشته باشه ما مطالعه ندارم در موردش قدر. بخیر باشه. بخیر باشه. فکر میکنم که سفر ما هم در این گزارش در پایان میرسه. خداوند امرایتان خوبی کنه. ما باید اول خوش آمدید شما رو میگفتم این موقع. قربانتان. دیگه شما لطف کردین آمدین گزارش از اینجا تهیه کردین، افتخار بخشیدین. شما خدمت میکنین به افغانستان، به ما، به مردم، به فرهنگ افغانستان، به تاریخ افغانستان. شما همیشه خوش باشین، زنده باشین. تشکر. دخترک قندول که پیشتر همراهشان گپ زدیم، حالا باز هم عوض پیششان. بسیار زیاد تشکر. اونجا چای هم آوردن. بیایم خیام اونجا یک بشینیم یک گلاس چای هم بگیریم. بفرمایید. مهربانی. باز خداحافظی میکنیم.
بسیار تشکر از اینکه با ما هستین. از همگیتون بسیار زیاد تشکر. میرفر صاحب، ما باید خداحافظی بکنیم. اگر گپی مانده باشه کاملا در خدمت. بخیر باشین. من یک مورد میخواستم اشاره بکنم. در زمانی که میله اینجا صورت میگرفت، میلگاه یا میلجا بود، در امیجا شخصیت های مثل حضرت صوفی صاحب اشقری رحمت الله علیه، حضرت شایخ صاحب جمال، مولانا صاحب خال محمد خسته، مثلا استاد عبدالحق بیتاب، از شعرا و ادبیات شناسا و ادیبای بسیار مطرح کابل هم در اینجا رفت آمد میکردن که بسیار با برکت ساخته بودن اینجا را و قابل یادآوری هم است. یعنی گپی است که تنها ما در اول گزارش گفتم ما با زیارت خواجه صفا آمدیم مخوایی که ما داخل شدیم به چه گپای دیگر ما در گزارش پیدا کردیم، روایت های متفاوت و مختلف و یعنی 1001 رقم گپ داره که چشمه داشت که شخصیت ها می آمد، حتی کسی که استقلال افغانستان هم گرفت او شخصیت بزرگواران در اینجا آمده بود. در پهلوش شاعرای که همیشه باید بالایشان افتخار بکنیم اونا هم اینجا می آمدن. بسیار زیاد تشکر. زنده باشین، لطف میکنین، بخیر باشین. خانه آباد. بسیار تشکر از شما. اعضا و چشما بسیار تشکر. از چای تشکر. مردم شهر کنه همش میمان نواز است. از ننگی جان هم بسیار تشکر. میگن گربکوی چه رقم بود؟ بکوی خواجه صفا گر گذر کنی گویی ز جنت آمده آب و هوای خواجه صفا. گر به کوی خواجه صفا گذر کوی خواجه صفا به کوی خواجه صفا گر گذر کنی گویی ز جنت آمده آب و هوای خواجه صفا. بسیار تشکر. بخیر باشی. راستی هم که تو یک آب و هوای بسیار با کیف و مزه‌دار. قلباً سپاس از اینکه گزارش‌های ما را می‌بینید در آریانا، در آریانا نیوز و در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا. این بود گزارش ما از زیارت خواجه صفا در دل کوی شیر دروازه در ناحیه اول شهر کابل. خداحافظ. پیش به یاد روی ایار گریه کردم، در پای نور مهتاب بیدار گریه کردم. میل چمن نمودم، پای تو را شنیدم، در پای گل نشستم بیخواد گریه کردم. از کوچه‌اش گذشتم چشمم به چشمش افتاد، خندید تا بر رویم یک بار گریه کردم. با خیش روزها را دور از نگاه خورشید در زیر سایه های دیوار گریه کردم. امسال دید از دور رنگ از رخم پریده، آن وقت تازه فهمید از پار گریه کردم. دلتنگ بود مرد بسم الله نکو دیگه تو پارم. دلتنگ بود مرد میخوان شعر و میزد، با پنجه های خسته گیتار گریه کردم. با آب دیده خود رفتم وضو گرفتم،
روزی زدم درش را 5 بار گریه کردم. بی پرده در حضورش آسان نبود کردن. فکر کنم همینطور است. بی پرده در حضورش آسان نبود کردن، آنچه گذشت بر من اظهار گریه کردم. این یک شعرم خوندم.